کجا روانه‌اید؟ کارت نباشد، از پیش رو همه یک طرف است. با من گوش کن. گذر به جای خواب دختر را انتظار شو. من مادری دختر هستم. تا پسرم نآید به هیچ کجا نمیروید. خودتون را بهوده زحمت ندهید. تا در کجا بودن سلیمان را نگویی نمیگذارد که از اینجا یک قدم دور شوی. خائنای ابله راست بود از حیات پسرم را در خطر گذاشتنیان. من حالا نمردم که شما این کار را کنید. آخر من چی گفته ایستادم؟ تا حال من به خود نآمدم. من برای گناهایی کردم حالا خیلی عذاب میکشم، خیلی عذاب میکشم. سینا آرام باش، آرام باش. خودت به خودت گپ نزن. البته یکم علاجش رو میابیم. یا اینکه دیوانه شده ای. تایر عصبی من نشو. یک اشتباه دارم. اگر از پیش رویم شاید بحری به دست نیفتد. بیا میرویم تایر. این در کجا باشد؟ کی میداند؟ شاید که آمده باشد و ما دیر کرده باشیم. به خدا پدر بودن خیلی مشکل بود است. اگر به او یگان حادثه شود به مادرش چی جواب میدیم؟ آنها در اونجاست، میآید. به خدا خودش است. بیاید یگیتا، یا اینکه رفیقان زود باشد وگرنه پسرم به دست میافتد. راگرد زودتر. ایست، تسلیم شو. آتش. طاهر دیگر با تو چی گویم؟ آخر همه پسری بیعقل پرتو سلاح را تسلیم شو. آخر پدرت بیعقلی کرد. بس است. طاهر شما اینجا انتظار شوید، من به نزدش میروم. رفتم. سینا با کجا؟ سینا نیستم. بحری پرتو سلاح را تسلیم شو. زود باش، به مثل پدرت نشو. زودتر بیا زودتر. به این طرف گذر. پنهان شو پسرم، پنهان شو. بحری پسرم. پدر شما از کجا پیدا شدید؟ اگر نمی آمدید به خدا مرا زنده نمیموندم. تو اگر موری من هم میمورم. فراموش نکن این را. هیچ گمی حاضر وقت این چیزها نیست. با من خوب گوش کن. آقای طاهرت ما را در آنجا انتظار است. حاضر وقتی که من گریختم میگویم که راست خیز به نزد اونها میدویم. اگر پرانن هم پراندن گیرن، اما ما راست باید با آنجا رویم. مرا فهمیدی پسرم؟ راست با آنجا. فهمیدی؟ فهمیدم پدر.
این خیل باشد خوب پسرم. خداوندا با من کمک کن تا اینکه پسرم را صحت سلامت به نزد مادرش برده رسانم. بیا پسرم، گریختیم بیدو پسرم، زودتر باش بحری. تو دیوانه شده ای سیمان؟ مگر در میدان تیرپرانی میدوند؟ دکتر این را یک نمودی گریختن میگویند. وقتی که این گریزی با تو هیچ چیز نمیشود. بیا یلمز میرویم. وظیفه‌ام رو اجرا نکردم. عبدالله مرا جزا میدهد. عبدالله کین کیها تو را جزا داده است؟ تو باشی خبر نداری. تو که جوان هستی و هر کار صرفم نمیروی. همین که کلان شدی خودش از کاری کرده ای، خودش میترسیده است. راهگر زود باش، تو با کی رفته این خیل نمیفهمم. گذرید. خداوند از همه شما راضی باشد. راهبرمان از همه شما منتدار است. این مال را ما گذرانیم. بهری چی کار میکنه جبار؟ و تو چی احمق؟ تو کار خودت را دان. راهبرمان چی کار کردنش را خودش میداند. وای شهباز نیست مگر؟ با تو چی کار میکردی؟ به فکرم او چه مقصدی دارد؟ شما رفته به راهبران گوید که آدمان این دهه به ما کمک رسانیدند. این دهه اکنون از آن ما است. خلق به ما باوری میکند. من رفته بینم که شهباز چی کار کردنی است. الدو پدر الدو کسمان چه حال دارم؟ خوب است؟ بله خوب است. من او را احتیاط دارم خواتیر نشوید. شیر بچه رو نجات دادید کو؟ شما خواتیر نشوید. با این پای معیبم تا همینجا آمده رسیدم، وگرنه با شما آمده کمک میکردم. وای شهبازی من، بیا تو را باری دیگر تو دیگر کار نداری که فقط مرا بوسه میکنی؟ از خرسندی هم تو را میبوسم شهباز. خبری تو بود که پسری من نجات یافت. انا اکنون حسابمون برابر شد. تو دیگر از من قرضدار نیستی، دانسته باش. من به جای خودم میروم. اگر در اینجا نبودنم را فهمند از من شبهه میکنند. مایلش پدر. خون نگاه کن. خد باش. بیا پسرم راه گرد. میرویم. شهباز ابله، چی نیت داشتنت را حالا فهمیدم. کنی گبزن، زودتر گبزن. سلیمانم در کجاست؟ بهوده از او میپرسی. او نمیدوند. اجازه ده رویم. اجازت نمیدهم. به هیچ کجا نمیروید. تو عقلت رو خورده ای؟ در کجا بودن شوهرت رو فهمیدم، پس حیات پسرت رو در خطر میگذاری؟ اگر پسرت جای سلیمان رو داند او رو زنده نمیگذارند. فهمیدی مرا؟ تو چه خیل مادر هستی که مثل پسرت یک روی کرده در کجا بودن همسرت رو دانستن میخواهی؟ راست میگویی. پسری من خیلی یک رو است. یگان کار رو میکنم گوید تا آخر میرود. فهمیدی؟ پسرت رو دوست میداری همین خیل نه؟ با یک طوری مویش نمیخوای که ضرر رسد. اما فکر کن برای این کارت جان فرزند نفر دیگری رو در خطر میگذاری. فرزندش رو از دستش گیرند، آن وقت این کارتون رو دوام دادن میگیرید. من برای فرزندم شده با او یگان ضرر نرسد گفته تمام عمرم از او دور زندگی نمودم. اگر مثل کمال کورمن هم گپ زنم هم پسرت رو و هم ما رو زنده نمیگذارند. هیچگاه امیدوار نشوید که در این مسئله با شما چیزی میگویم. و این زن نگر بیچاره پریشان شد. معلوم است که راست میگوید. مادامی که فرزندش رو میکشد این کاری نازالی نیست. زلال
аз барои савоб аз ман дар ин бора пурсон нашавед вагарна қотили қизбон шумо хоҳед шуд. агар як калима гӯям ман ва қизбонро мекушанд. چی گفتی؟ تو همسر شهباز هستی؟ بله من همونم، مادر قزبان. آن وقتا من خیلی جوان بودم، شاید که مرا نشناسی. امیدوارم که به قزبان این حقیقت رو نمیگویی. برای چی او را پرتافته رفتی؟ مجبور بودم، آنها همین رو خواستند. از برای ثواب زلال به من کمک کن، اجازه ده روم از اینجا، وگرنه زنده نمیمونند هم مرا و هم قزبان رو. از برای ثواب من که روم. این خیلی باشد میلش شتاب کنید. طاهر نامده از اینجا غیب زنید و باری دیگر به چشممان نفتید. زلال، من میتوانم بار آخرین دخترم رو ببینم. تو چی ها میگویی؟ میلش بیا و تو راه خانه‌اش را نشان میدهم. با این راه راست برم. از همه آخران خانه قزبان است. تشکر به تو. سلامت باشید. انا دختری من تو هیچ مانندی ندارم. وقتی آخرین مرتبه او رو دیدم کودک بود، عقلش به هیچ چیز نمیرسید. با او گفتم که من مردم. این خاطره هایت رو یک طرف مانو. بیا دکتر نامده از این ده زودتر روی، وگرنه سرمو در بلا میموند. راست میگویی، اما با من 5 دقیقه اجازه ده میلش. چه کاری مشکل بوده است؟ همهاش باید دیگرش پیچیده است. خسته نباشی. با این کار چه خسته نمیشوی؟ این شمایید. خوش آمدید. میبینم با پاخستید. بیایید به خونه دارید. مرحمت. شیر بچه من زود به نزدی مادرت رو. پسرم باری قریب بود از ترس میمردم. دیگر به نزدی اونها نرم. برای چی از من روی میگردونی باری؟ تو پدرم رو نبخشید شما رو نمیبخشم. دیگر این مسئله رو نبردار باری. من آخرین گپم رو گفتم. من او رو هیچ گونه نمیبخشم. بحری پسرم، من از مادرت نمیرنجم. فقط همین را از تو میخواهم که از گپی مادرت نبرا. تو بخشیدنش انتظار میشوم. اگر لازم شود تو مردنم انتظار میشوم. چون که او حق است. اختیار در دست اوست. اگر نخواهد نبخشد. میلش پسرم، با مادرت باش. اگر پدرم رو نبخشید من چیکار کردنم رو میدونم. باری پسرم، باری خداوندو با من کمک کن. پسرم، طاهر پسرم، بیهوده نرو. آنها رفتند. چی؟
چی گفتید؟ چی خیلی رفتن مادر؟ من اجازت دادم. مادر شما چه میگوید؟ چرا اجازه دادید که روند؟ برای چی این کارو کردید؟ پسرم بیچاره زن ناله کرد، گفت که اگر به شما کجا بودنش را گویم من و دخترم را و هم پسرم را زنده نمیگذارم. دیگر چیکار میکردم پسرم؟ مادر جان چرا به گفتهای آنها باور کردید؟ تصور میکنی این زنی بیچاره همسر شهباز بوده است برای قیزبان شده این کار را کردم؟ حالا از این واقعه دختر بیچاره خبر ندارد. اگر گفته‌هایش راست باشن آن وقت چیکار میکنید؟ این فکری کردهتون درست، اما آن زن خیلی پرقوت است، از عهده همه کارش میبراید. باور کنید به قیزبان ضرر نمیرسد. همه گفته‌هایشان یک فتنه است. کنی گپ زنید مادر جان، به کجا رفتن؟ مادر جان نترسید، با شما وعده میدیم که به هیچ کس چیزی نمیشود. این گفتهایشون دروغ است، فقط ما را میترسونند و خلاص. اکنون گپ زنید که به کجا رفتند؟ مادر جان التجا میکنم دیر نشده گپ زنید، آخر به کدام طرف رفتند؟ به خانه قیزبان رفتند. آقای طاهر، دیلا؟ بعضی دخترها را به خانه هایشان گسیل کردم. اگر اجازت دهید من هم روم. دیلا حاضر هیچ چیز گفته نمیتوانم. هیچ در دلت نیستم. فکر و هوشت تماما در دیگر جاست. برای تماما وجود ندارم. حالا گویی که خانه دار شدم. بله خانه دارم. شکر خوشبخت هستم. حاضر شوهرم از پس کورو بارش است، وگرنه همینجا می بود. اگر ببخشید مرا فراموش کردم. یک چای دم کنم. حاضر یک دم ایستید صبر کنید. شاید گرسنه هم باشید. حاضر برای شما دسترخوان میارم. نه نمیخواهیم، ما باید رویم. نه نمیشود، من حاضر میایم. باز نروید، مرا منتظر شوید. بس بوده ایستمی پدرش. دخترم گفته به خونهش در آمده استراحت کردنی چی؟ بیا زود رویم از اینجا. زود پاش، خودت را به دست گیر کن. با کجا می روید؟ در کجا بودن پدرم را نگفته می روید؟ با شما میگویم که اگر در کجا بودن پدرم را نگوید با قیزبان رفته میگویم. نه نگوید، حتی فکری گفتن را هم نکنید. لازم شود جانم را گیرید و با او حقیقت را نگوید. او مادرش را مرده میدوند، برایش همین خیل بهتر است. این خیل باشد گپ زنید. مایلش، اما با من وقت لازم است. با شما 30 دقیقه وقت میدیم، یا اینکه در کجا بودن پدرم را میگوید یا قیزبان حقیقت را میفهمد. به این ده به ما کمک فرستید، وگرنه ایسون کی بودن سلیمان رو میگوید. تو بر اینها، این احوال رو بین. بچی پسی ها زدیم کور نمک ها. حالا با کدام پستی ها زدنت را میبینیم شهباز. چیه جاسوس؟ گناهگار دانسته میشوی شهباز. حاضر تو جزای میگیره که آن را به جاسوسان میدهند. من جاسوس نیستم. کمت را گیره بره دورا بره. مرا رها کنید، از برای صاحب رها کنید، رها کنید مرا. کمت را گیر بره. راه کرد راه برم مرا رها کنید. شما چی کار میکنید؟ راه کرد. شما چی کار کرده ایسو؟ مرا سر دهید. من گناه ندارم، از برای ثواب من گناه ندارم. باقی مانده عمرت رو همینجا میگذرانی. جزای تو همین بوده شهباز. دیگر چی کار میکنی؟ بیا رفته.
مراد مراد این چیست؟ اکا با اینجا بیایید. اکا دیلو میرود او رو باز دارید. چه خیلی او رو نگاه دارم برفین. با غیر از رفتن دیگر چیزی نمیگوید. با او میخواهم فهمونم اما مرا شنیدن نمیخواهد. با او دیگر چی فهمونم که دوست میدارم. مدامی که مرا فهمیدن نخواهد او رو نگاه نمیدارم. فهمو رفتن گیرد. برفین اگر خواهد رفتن گیرد من دیگر با او یگان کلمه نمیگویم. اکا این خیلی نکنید. حداقل یگان چیز گویید شاید از روحش برگردد. برفین چیزی که بود گفتم. دیگر چی گویم؟ دیلا ای صبر کن. تو نشنیدی برفین؟ دیگر چی گوید؟ دیگر یگان چیزی نگفتن مونده است. دیلا از رفتش تو را سزاوار نیستم دیلا. شاید تو یگان راهی بهتری را انتخاب کرده ای. وقتت با آخر رسید تا حال فکر میکنی. برای آن دیگر فرقی ندارد. چی خطرناک؟ شما گپ میزنید یا نه؟ چیزی که تو میخوای دانی خیلی خطرناک است دکتر. خیلی خطرناک. بلکه مرا به نزد پدرم برده میرسانید. پدرت کجا شدید؟ در وضعیت ناگوار ماندم. بیایید رویم زودتر. میدونستم که این کار را سرخ را بری میکند. دیلا دخترم نرفت. خطا میکنی اگر روی. خواطر نشوید خوبه. برای آقای طاهر همین موضوع به آخر رسیده است. دیگر برای من هم به آخر رسیده است. این خیل نکنید. پشیمان خواهید شد. این کاری که شما میکنید همش میگذرد. این گذرنده نیست خوبه. اگر آقای طاهر را دوست دارم برای وصیت زینب شده تکلیفش را قبول نمی کنم. آه دخترم، آه دیلوی من، به خودم این کاری کرده شما کاری خوب نیست. اگر توی می شدید چقدر یک دیگر را دوست می داشتید. خاله ما هیچگاه یک دیگر را دوست نداشتیم. این از اول در بینمان یک خطا بود. هیچ نباشد این خطاگی راهی حل خود را باید یابد.
من باید از اینجا روم. یلماز در کجاست برفین؟ کی به راه میبرویم؟ برای زنگ زدن رفت. ساعتی اتوبوس را انیق کرده بعد به راه میبرویم. باز چیکار میکرده باشد بهری؟ بهری چیکار میکنی؟ پسرم نیست بهری. پرتو میگویم به تو. پرتو این بیمارخانه بلخ با همکاری بیمارخانه مشهور آسیا مدنتا تبابت و معالجه بیماری‌های چشم را به راه مانده. جراحی لازری ورتیالی، کاتاراکت با اصول فکو، گلاوکوما، پتریگیوم، آلوسی چشم، جراحی پلاستیکی و کسمتولوژی و عوض نمودن قریه چشم را در مدت کوتاه و با صفت می‌گذراند. با دستگاه‌های نوترین تشخیصی و تبابتی استثماری ژاپن، آلمان و روسیه مجهز بوده. تشخیص و تبابت بیماری‌های قلب را با جلب متخصصان داخلی و خارجی براه مانده است. در بیمارخانه تشخیص، تبابت و جراحی بیماری‌های وابسته به عصب، اسکابری چوره ستون مهره، استیاخوندروز، جراحی اسکاندیلولیستیس، بیماری‌های سرایتی، امراض زنانه، گرده، گوشه‌گلوی بینی، دندون پزشکی و همه نمودی بیماری‌های درونی تبابت کرده می‌شوند. معاینه اولتراسادو، کالکاسکوپی، نوترین دستگاه‌های تشخیصی و تبابتی الکتروفورزی در بیمارخانه موجود است. اصول‌های تبابتی گرمی بخشی، محض تبابتی، محض کشش ستون مهره در داخل آب با استفاده نوترین دستگاه‌های مسکونی و گرمی بخشی براه مانده شده است. بیمارخانه بلخ شفای کامل و زمینه سلامتی شماست. با این دختر هیچ کار کرده نتوانستی. با آن کودکان باید کاری خوب را انجام میدادیم. باز به همه این نگاه نکرده موضوع سلیمان پیدا شد. هیچ گپ نه، به آسانی رها شدیم. همه هاشون رو باری دیگر جمع کرده میتوانیم. با الهاشون دوباره گپ زنان خواهم کرد. بسیاری از والدانشون راضی هستند که فرزندانشون خوانده صاحب معلومات شوند. در اینجا بودن تو برای ما خطرناک میباشد. دختر برای جستجو نمودن پدرش آمده است. بودن تو اینجا خوب نمی شود. این وظیفه را نرمین دوام میدهد. تو به شهر برمیگردی. خوب شده سردارم. ما میرویم. تو همینجا انتظار شو. کمی پس آدمانم آمده تو را به شهر میبرند. میدونستم که این کار را سرخ رهبری میکند.
فکر کرده که جلال خلاص شد تا در کجا بودن پدرم را نگویی تو را آرام نمیگذارم. من بخشیش. این بچه چیکار کرده است؟ بحری این چیکاری کرده بود پسرم؟ چی شد خاله؟ زود باش، خودش را کشتن میخواست. زودتر دخترم. چی؟ زود او را به نقطه طبی بردن لازم. آلدو کمک کنه. گذر بیار بینجا آلدو بازی رو ببنده. برای چی رو به اینجا آوردید آقای دکتر؟ بعد میفهمی خسبان. کمی دیگر موند، کمی دیگر. التماس مرا نکشید، من جاسوس نیستم. خاموش باش شهباز. مراد به من باور نمیکنی؟ اومدم تو رو از اینجا نجات دهم. مرا نجات میدهی؟ اگر مرا دستگیر کنن هر دویم رو میکشن. فهمم. اکنون رو مراد تشکر. سردارم به شهباز چه التزام میدهید؟ حالا نمیدانم، بعد به تو میگویم. حالا در حبس ایستادن گیرد. فهمیدم سردارم. شما چیکار میکنید؟ کمی مونده بود که برو بکشتید. میلش، من باید هرچی زودتر با صلح بخورم. اگر همین خیل به پروا جاسوسی کردن گیری، جانت از بینیت زده می براید. خیلی خونش رفته است. آقای طاهر نوایان دیگر از دستم هیچ چیز نمیآید. به فکرم طاهر در خانه از زود رفته به او خبر دهید دخترم. خوب شد است خاله. اپای زلیخا آقای طاهر در خانه هست؟ نه در خانه نیست. چی شد؟ بخیر است دیلو؟ اپای زلیخا بحری رگی دستش را بریده است. چی؟ تو چی ها میگوی دیلو؟ بحری پسرم بحری. اپای زلیخا بحری آقای طاهر در کجایید؟ من در کجایم؟ در خانه دخترت. همون به خود آمده است. خدا شفا دهد. تشکر دخترم. اگر شما یکو چیز خوردن خواهید برایتون بیارم. نه تشکر دخترم، تشکر. قزبان کمی ما رو تنها میگذاری؟ مالش شما را با اینجا برای چی آوردم میدونید؟
میخواستم که شما را با دخترتون شناس کنم. هیچ دست نمیکشی از این کار. مثل پدرت هستی. حاضر در کجا بدانی پدرم رو نمیبید؟ جایی که با قیزبان مادرش بودنتون رو میبید. قیزبان بیا بایجا بیا چی گفت؟ مایلش تو غالیب بر اومدی. پدرت در کوه است، یعنی تروریست. کوتاه کرده گویم سرداری تروریستم. نامی اساسیش اوندر. چی؟ اوندر گفتید؟ با من شوخی میکنید؟ تو از من جواب خواستی، من جواب دادم. خواهی باور کن نخواهی کاری خودت. پدرم اوندر است گفتید؟ نخواد پدرم همون اوندر باشد. با من خوب گوش کنید. کمی پس با این منطقه همان راهبری تشکیلات اوندر با عیادت همان می آید. کسانی که با تشکیلات خوب خدمت کردند. تحفه و افتخارنامه ها می گیرند. نمیخواهم که یگان واقعه شود. فهمیده؟ باتان کماندان اون در می آید. سلیمه تو با درون درو تا من جیغ نزنم نبرو. مایلش آموده. من بوتان کماندان منطقه امنیتی پنجم برای واخوردن با شما آمادم. آفرین با تو بوتان، سردار حقیقی شده ای. خوب شد که تو را به این منطقه تشکیلات روانه کردم، وگرنه در نزد من اینقدر تغییر نمی‌یافت. راست میگوید سردارم، شکر که شما هستید. بیا رفتیم. اگه از شما یک خواهش داشتم. کابزان بودن چی میخواستی؟ یا اینکه به یگان دختری اینجا عاشق شده ای؟ بله عاشق هستم اکا. با تو چی شد احمق؟ چرا با آن دختر دل بسته ای؟ من گفتنیم که در داخل یک دختری هست که میخواهم با او خاندار شوم. برای همین از شما خواهش میکنم که نکاح ما را خودتون گذرانید. اگر برادری من نمی شدی جزایت را می گرفتی. رفتیم. با دقت باش سلیمه. برای چی با دقت باشم خدیجه؟ هیچ نباشد میمیرم، اما با خودم اون در و بوتن رو هم میبرم. خوب فکر کردی سلیمه، این کار شوخی نیست. من قرارم رو دادم خدیجه. دعا کن که انتقام برادرم رو گرفته توانم. آفرین با تو دخترم، آفرین با شما، آفرین. خیلی وقتی کم مانده است برای عملیاتمان. آفرین با شما. من با شما فخر میکنم. آفرین با شما. آفرین، آفرین.
کس جای خودش را اشغال کند. زود باش باتن، مراسم را آغاز نما. اطاعت رهبرم. برای مراسم صف روید. 1 2 3 پس از من تکرار نمایید. من یک عسکری تشکیلات شده برای گذراندن عملیات ها دائما جان خود را دریغ نداشته جنایتی نمودم را بر ذمه تشکیلات نمیگذارم. به یگان ممانیت آن را بر عهده خود گرفته سیر این تشکیلات را از جان خودم بالا میدانم. راست آزاد. نامی کسی را که میگیرم پس از گرفتن افتخارنامه و رد رهبرمان میرود. ماهیر یولمز. آفرین، مبارک باشد. تشکر کماندان. دلشاد قزان. آفرین بتو. تشکر سردارم. بتو بر اینها احتیاج زیاد داریم. آفرین بتو. عبدالله علم. بله کماندان. عبدالله نامت را عوض نما. من خودم به تو نام میگذارم. و تو گفتنی هم که از این روز پس نامی تو چکدر می باشد. خوب شده از کماندان. سردار ما رو تنها نمیگذارید، با اکم گپ دارم. دختری نزدیدم در داخل است. از شما خبر انتظار است. آخر باتر من خیلی خسته. با او گوی که من بعداً به نزدش می روم. اکا شما چه ها میگویید؟ او همسری من خواهد شد. من نادرست فهمیدم. تو همان دختری را میگویی که عاشقش هستی؟ بله همان. او را گرفته بیار. حیوانی ابله، دیگر دختر نبود که به دوست داشته ای من این گپ ها رو میگویی. سلیمه بیا رفتیم. اکم نیوکا همان رو میگذارونه. انتظار است. بیا رفتیم.
نام تو چیست دختر زیبا؟ نام من سلیمه سردارم. زنها برای من جنگاوری زیری چادر می باشد. تو باشی جنگاوری در چادر هستی، همین که نه؟ تو با من پسند آمدی. تو برای برادری من لایق هستی. تو را تبریک میکنم. حاضر شما را با هم نکاح میکنم، ولی همین را به شما گویم که این اولین نکاح خانده من است. به آن هم نکاح گفتنی چیز نیست، اما با تن برای من شخصی مخصوص است. برای همین دیدی او را رنجاندن نخواست. تو چی میجویی؟ چیست آنجا؟ نه، هیچ چیز نه سردارم. شکمم سخت درد میکند. یا حامله دار هستی؟ زنهای دلگیر کننده را به سرودهای نو عوض نمایید. قسمتی تلخم خدا